تو این مرحله از اجرای سقف تیرچه با یک سری آرماتورهایی رو در محل تکیهگاه تیرچه به سقف قرار بدیم. فرض کنید اینجا ما یک تیر بتونی داریم و این تیر بتونی تیر اطراف پروژه ماست، یعنی تیر دور تا دور پروژه ما. حالا یه تیرچه میاد قرار میگیره داخل تیر سقف. همونطور که میدونید حدود 10 تا 15 سانتی متر با این میلیگرد آزاد باشه از تیرچه و این قرار بگیره داخل تیرهای سقف تا درگیری بین آرماتور تیرچه و آرماتور تیر به وجود بیاد. توی سقف‌های تیرچه فرض بر اینه که تکیهگاهی که اینجا وجود داره تکیهگاه ساده است، یعنی بین تیرچه و تیرهای سقف تکیهگاه گیردار وجود نداره. منتها میاد یک سری آرماتورهایی رو اینجا قرار میدن به این شکل، یعنی یک سرش خم میشه و سر دیگهش به صورت آزاد میاد روی آرماتور فوقانی، یعنی هم آرماتور بالای تیرچه بسته میشه که به این آرماتور میگن آرماتورهای منفی یا نمان منفی و اینجوری میتوان برداشت کرد که این آرماتور حکم یک فیوز اطمینان داره برای سقف‌های تیرچه در محل تکیهگاهشون. این قسمتی که میاد داخل تیر قرار میگیره طولش میشه طول خود این تیر سقف منهای این کاوری که اینجا وجود داره. مثلا اگه عرض این تیر 50 سانتی متر باشه این طوله میشه 45 سانتی متر برای آرماتوره و مابقی بخش آرماتور که میاد روی آرماتور فوقانی تیرچه قرار میگیره یه طول مشخصی باید داشته باشه که این طول مشخص توی نقشه ذکر میشه. منتها توی نشریه 543 بند 2325 یک سری ضوابط و محدودیت‌هایی رو برای آرماتور منفی ذکر میکنه و توی بخش 6 به ما میگه این میلیگردها حداقل، یعنی در کمترین طولی که میتونه داشته باشه، تا فاصله 1/5 دهانه آزاد از تکیهگاه به طرف داخل دهانه ادامه یابد. یعنی اگه دهانه تیرچه که اینجا ما داریم اجرا میکنیم به طور مثال باشه 5 متر، 1/5 اون 5 متر که میشه 1 متر، یعنی این طول آزادی که اینجا وجود داره میشه L5 و مساوی 1 متر. پس شما برای هر بخشی از سقف که میخواید آرماتور منفی رو اجرا کنید باید ببینید طول دهانه چقدره. طول دهانه رو تقسیم بر 5 کنید، این مقدار آزادی که میاد روی آرماتور فوقانی تیرچه به دست میاد. این قسمت هم که میشه عرض تیر منهای کاور و میمونه این قسمتی که خم میشه. این قسمت هم طبق آیین میشه 12 برابر قطر میلیگرد. به طور مثال اگه آرماتور ما قطر 12 باشه، 12 رو ضرب در 12 کنیم میشه 144 میلی متر، یعنی 14.5 سانتی متر و اگه گردش کنیم میشه 15 سانتی متر برای این قلابی که اینجا وجود داره. حالا اگه تیر ما در وسط سقف باشه و 2 عدد تیرچه از سمت راست و چپ وارد این تیر بشن، آرماتور منفی رو به این صورت اجرا میکنن که یک آرماتور کاملا صافیه بدون هیچ گونه خم و میاد آرماتور فوقانی هر دو تیرچه رو به هم دیگه متصل میکنه. طول این آرماتور هم در قسمت وسط که میشه عرض خود این تیر وسط و این قسمتی که میاد روی تیرچه ها قرار میگیره میشه 1/5 دهانه آزاد هر کدوم. مثلا اینجا طول دهانه آزاد هر چقدر باشه تقسیم بر 5 میکنیم، این مقدار به دست میاد و در سمت راست هم طول دهانه رو ببینیم چقدره، اون رو تقسیم بر 5 کنیم، این مقدار آزاد به دست میاد. تمام این عددها یعنی طول این آرماتورها معمولا توی نقشه برای شما ذکر میشه. منتها اگه ذکر نشد شما میتونید بر اساس این بند نشریه طول آرماتور رو به راحتی به دست بیاریم و اجرا کنیم. پس جایی که تیرچه به تیرهای اطراف پروژه میرسه آرماتورهای منفی یک سر خم هستن و برای تیرهای وسط آرماتورها بدون خم و به صورت مستقیم اجرا میشن. توی سقف‌های تیرچه همونطوری که میدونید جایی که تیرچه به تیر متصل میشه، یعنی تو محل تکیهگاه، نیروی بارشی بیشتره و آرماتورهای عرضی تیرچه معمولا نمیتونن اون نیروی بارشی محل تکیهگاه رو تحمل کنن. برای همین محاسب میاد یک سری آرماتورهایی رو طراحی میکنه که این آرماتورها به صورت مضاعف، یعنی اضافه بر آرماتورهای ارضی، تو محل تکیهگاه اجرا میشن و نیروی بارشی مازاد رو تحمل میکنن. برای همین به اینا میگن آرماتورهای بارشی مضاعف، یعنی یه جورایی میاد مقاومت آرماتورهای ارضی در برابر نیروی بارشی در محل تکیهگاه رو بیشتر میکنن. اینجا فرض کنید یه تیر بتونی در وسط سقفه، دو تا تیرچه از سمت چپ و راست میان وارد این تیر بتونی میشن. حالا نیروی بارشی که اینجا وجود داره و قرار توسط این آرماتورهای ارضی تیرچه تحمل بشه چون بیشتره و این آرماتورها نمیتونن تحمل کنن، یه آرماتور اینجا طراحی میشه به این شکل و میاد داخل این قسمت تیرچه ها قرار میگیره. به این آرماتور اوتکا یا اوتکا هم میگن، یعنی اوتکا با ت دو نقطه و اوتکا با حرف دال. در واقع اوتکا به معنی نوع خمی آرماتوره
توی آرماتور بندی وقتی آرماتور رو به این شکل خم میکنن بهش میگن اتکا. کلمه اتکا هم یه واژه روسیه که از زبان روسیه وارد زبان ما شده و توی ساخت و ساز استفاده میکنیم، به معنی اردک است. اگه ما کلمه اردک رو بزنیم میبینید که مثل اتکا به زبان روسی تلفظش هم اوتکا میشه اوتکا یا اوتکا که به هر دو مدل توی زبان فارسی می نویسن و دلیلش هم اینه که اون خم میلگرده شبیه گردن اردکه و به خاطر همین به این شکل خم کردن میلگرد میگن اتکا. پس منظور از اتکا این شکل خم این آرماتور هست و در واقع این آرماتور برشی مضاعف تیرچه است. برای تیرهای اطراف سقف که تیرچه میاد تو این تیر قرار میگیره و از این ور دیگه ما تیرچه وجود نداره یا سقفی وجود نداره، این آرماتور به صورت یک سرخم اجرا میشه. ابعاد طولی این آرماتور رو توی نقشه بهمون محاسب کاملا میده. طول این آرماتور توی این قسمت به اندازه عرض تیرمنها یک کاوره، دقیقاً عین همون آرماتور ممان منفی. این قسمت هم میشه 12 برابر قطر میلگرد خم میخوره و اینجا ما با زاویه 45 درجه اینو خم میکنیم به سمت پایین و این قسمت حدود 50 سانتی متر حداقل باید داخل این تیرچه قرار بگیره. توی نقشه ها برای تیرهای وسط معمولا این شکل رو میدن، ولی در اجرا وقتی ما آرماتور اینجوری خم کنیم به راحتی نمیتونیم جا بذاریم داخل دوتا تیرچه. برای همین آرماتور بندها تو محل اجرای سقف میان به جای یک تکه اجرا کردن این آرماتور دوتا آرماتور رو به این شکل یک سر خم میکنن و این دوتا آرماتور رو یکی از این سم میندازن برای این و یکی هم از این سم میندازن برای تیرچه اینوری و به صورت یک تکه اجرا نمیکنن، چون جا زدن این آرماتور با این شکل اتکا توی دوتا تیرچه سخته. ابعاد دقیق این آرماتور هم معمولا خود محاسب توی نقشه ها به اون میده، یعنی یه برگ از نقشه های سقف تیرچه ما اختصاص داره به ابعاد آرماتور اتکا و آرماتور منفی. پس در نهایت ما توی سقف‌های تیرچه تو محل تکیه‌گاه تیرچه دو تا آرماتور باید حتما اجرا کنیم. یه آرماتور منفی بود و یه آرماتور برشی یا هم آرماتور اتکا. و این شکل نهایی اجرای تیرچه تو محل تکیه‌گاه هست. حالا بریم روی فیلم و در عمل نحوه اجرای آرماتورها رو ببینیم. حالا می‌خوایم توی نقشه خودمون نگاه کنیم میلگرد ممان منفی و میلگرد اتکا به چه شکل باید اجرا بشه. توی توضیحات بهمون نوشته. توی بند 6 بهمون نوشته میلگردهای منفی یک عدد فی 10، یعنی قطر میلگردهای منفی رو از آرماتور نمره 10 استفاده میکنیم. در محل تکیه‌گاه تیرچه تعبیه میشوند. این میلگردها باید طوری نصب شوند که تا فاصله حداقل 1/5 دهانه از تکیه‌گاه به طرف داخل دهانه ادامه یابد. یک عدد روی تیرچه. پس همونطوری که تو این بند می‌بینید اون بند آیین‌نامه هم رعایت شده و حداقل با 1/5 دهانه تیرچه ما آرماتور ممان منفی اون رو ادامه بدیم و روی تیرچه قرار بدیم. قطرش هم که بهمون نوشته از آرماتور 10 استفاده کن. هر جا که ما تیرچه مضاعف داریم باید دو تا از این آرماتورها قرار بدیم، یعنی هر تیرچه به صورت جداگانه برای خودش یک آرماتور منفی داره، یک اتکا داره. پس وقتی ما دو تا تیرچه داریم دو تا هم آرماتور منفی داریم، دو تا هم آرماتور اتکا برش اجرا کنیم. توی بند 7 نوشته برای اطلاع جزئیات بیشتر به نشریات 94 و 82 سازمان برنامه‌بودجه مراجعه شود. نشریه 94 و 82 نشریه قدیمی بودن و بعد از اون سه تا نشریه با هم ادغام شدن و شد نشریه 543. پس ما توی نقشه جدید از این ور به نشریه 543 مراجعه میکنیم و طبق اون نشریه بندها رو اجرا میکنیم. حالا بریم آرماتور اتکا رو نگاه کنیم. آرماتور اتکا رو جزئیات شما اینجا نشون داده. برای تیرهای وسط که از دو طرف تیرچه میاد این شکل آرماتور اتکا رو بهمون کشیده. گفته از میلگرد فی 12 استفاده کن برای آرماتور اتکا. این انتهای آرماتور اتکا هم میتونه صاف باشه هم میتونه قلاب، حالا یا قلاب 90 یا قلاب 180 درجه باشه، بستگی به نظر ناظر داره. اینجا به اون قلاب 180 درجه داده و گفته 10 سانتی متر با این قلاب خم میشه. طول این قسمت صافش هم 40 سانتی متره، یعنی جمعاً میشه 50 سانتی متر که این حداقل طول گیرایی برای آرماتور اتکا مطابق همون بند آیین‌نامه است که بهتون نشون دادم. میتونه از خود طراح محاسب هم یه استلام بگیرین که آیا میشه اینو به صورت مستقیم اجرا کنیم یا حتما باید قلاب 180 درجه بزنیم، چون معمولا آرماتور بندها ترجیح میدن که این به صورت مستقیم اجرا بشه تا این قلاب بخوره، چون هم قلابش یه مقدار وقتگیر و سخته
هم جا زدن این آرماتور به واسطه قلابش یک مقدار مشکل تر میشه. ترجیحشون اینه که حتما این آرماتور صاف باشه و توی بندهای آیین‌نامه هم به 3 صورت میشه اجرا کرد. یعنی در حالت اول میلگر صافه، حالت دوم قلاب 90 و حالت سوم قلاب 180 درجه است. اگه ما جا داشته باشه تیرچمون که بتونیم به صورت مستقیم طول گیره را رعایت کنیم، دیگه نیاز به قلاب نیست. شما میتونید این موضوع رو از طراح یا محاسبتون استعلام بگیرید. اگه طراح به شما میگه اشکالی نداره میتونید به صورت مستقیم اجرا کنید، ولی مثلا طولش رو بیشتر بگیرید. شما میتونید با طول صاف هم اجرا کنید. برای تیرهای اطراف آرماتور اتکا به صورت یک سرخم اجرا میشه، همون فی 12. اینجا هم به صورت قلاب 180 درجه بهمون داده. همونطور هم که گفتم برای تیرهای وسط هم معمولا میاد به همون صورت یک سرخم اجرا میکنن. یعنی به جایی که همچین شکلی رو درست کنن 2 عدد آرماتور به این شکل خم میشه و یه دونه برای تیرچه سمت راست قرار میدن، یه دونه برای تیرچه سمت چپ. چون وقتی این شکل رو درست کنن جا زدنش خیلی سخته. موضوع دومی که وقتی توی دهنهای کنار هم دیگه میخواین تیرچه ها رو بچینین، سعی کنید تیرچه ها روبروی هم قرار بگیرن. مثلا اینجا به طور مثال اگه تیرچه های این دهنه رو به این شکل داده بود، ما باید سعی میکردیم این تیرچه ها توی این دوتا دهنه مجاور حتما روبروی هم قرار بگیرن. چون وقتی میخوایم آرماتورهای منفی این دوتا تیرچه مجاور هم اجرا کنیم، آرماتور منفی از روی آرماتور فوقانی تیرچه میره روی آرماتور فوقانی تیرچه مجاور. پس باید این دوتا تیرچه قاعدتا روبروی هم باشن. اگه روبروی هم نباشن به مشکل میخوریم و نمیتونیم آرماتور منفی رو به درستی اجرا کنیم. یعنی در نهایت ما 2 تا آرماتور در هر تکیهگاه داریم، یکی همین آرماتور اتکاه و یکی هم آرماتور منفی که این آرماتورها به همین شکل در 2 سر هر تیرچه اجرا میشن. همونطوری که توی این تصویر میبینید توی تکیهگاه هر کدوم از تیرچه‌ها با 2 تا آرماتور اجرا بشن، آرماتور اتکاه و آرماتور منفی. آرماتور اتکاه به طور مثال برای این تیرچه اینجا میبینید که خم شده و رفته توی آرماتورهای عرضی تیرچه و آرماتور منفی هم اینجا خم شده رفته روی آرماتور فوقانی تیرچه بسته شده. توی این عکس هم آرماتور اتکاه را نزدیک میبینید. این آرماتوری که اینجا خم شده اومده پایین رفته مابین آرماتورهای عرضی تیرچه قرار گرفته. چون تیرچه مضاعفه یعنی 2 تا تیرچه اینجا داریم، برای هر کدوم از تیرچه‌ها با یک آرماتور اتکاه جداگانه‌ای اجرا بشه و آرماتور منفی هم آرماتوری که روی آرماتور فوقانی تیرچه اجرا میشه.